من به اون پسر اعتمادی ندارم. حمزم همینو گفت. بس کنین جلیل آقا. این بی احترامی حمزه رو ببینین. به جای اینکه اونو نصیحت کنین برعکس حرفش هم دارین قبول میکنین و به شکتون دامن میزنین. من فکر نمیکردم شما اینقدر شکاک باشین. تو چشمای حمزه هرسی وجود نداشت، بلکه چشمای پسر با غیرت این خانواده بود. آره والا، چون میخواد زورشو به دوماد خانواده نشون بده. و حرفی که مامان زد چی شد؟ با دیدن فرشته مرگ آدما به هزیون گفتنم میافتن آقا. تو هرچی میخوای بگو زوفیا، اما من از حمزه میپرسم. شما چیو میپرسین؟ من خودم میپرسم. اصلا به خودش چی فکر کرده؟ شما برین.